نامزد شدن دنیا غزل. نامزد دنیا غزل کیست و دلیل دوری دنیا غزل از هنر خوانندگی چیست؟ دنیا غزل کجاست و مصروف چی کارباری است؟ ما در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهیم پرداخت، پس در ادامه با ما باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. من مروارید عزیزی هستم. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال ما هم آگاه شوید. دنیا غزل هنرمند جوان و نه چندان سابقه دار کشور است. دنیا غزل کارهای هنری خود را در سال 2016 بعد از اجرای کنسرت در تلویزیون خورشید آغاز کرد و رفته رفته در میان مردم و علاقمندانش جایگاه خاص هنری پیدا کرد. دنیا غزل قبل از آن که هنر خوانندگی را انتخاب کند در محافل عروسی مردانه اشتراک می کرد و برای مردان می رقصید. دنیا غزل تنها هنرمند خانواده‌اش نیست، بلکه خواهرش مهرما غزل هم راه هنر خوانندگی را انتخاب کرده است. دنیا غزل بعد از تغییر رژیم حاکم در افغانستان به کشور پاکستان مهاجرت کرد و اکنون در شهر اسلام آباد پاکستان زندگی می کند. یک هفته قبل پیام‌های در صفحات مجازی خود نشر کرد که همه علاقمندانش را شوکه کرد. دنیا غزل مانند مهرما غزل با یک پسر پاکستانی ازدواج کرده است و ازدواج دنیا غزل هم کاملا مانند پاکستانی ها برگزار شده است. دنیا غزل به خواهش همسرش مانند مهرما غزل برای همیشه از راه هنر خوانندگی دوری کرده است و منتظر قبولی کیس خود به کشور جرمنی می باشد. دنیا غزل اکنون در پاکستان مصروفیت خاصی ندارد، فقط در صفحات اجتماعی ویدیوهای برای علاقمندانش نشر می کند. ما هم آرزوی کامیابی، موفقیت و سلامتی برای دنیا غزل داریم و پیوندشان را از صمیم قلب تبریک گفته. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از خواهرتان علامت سابسکرایب را فشار دهید. ویدیوهای ما را لایک نموده و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما آرزوی ماست. تا درودی دیگر، بدرود.